سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امشب تو شهر زیبای نوشهریم، یکی از شهرهای شمالی ایران در کنار دریای خزر. از روی نقشه بخوام بهتون نشون بدم، دقیقاً ما الان در این نقطه از ایرانیم. اینجا محله همافرانه، یکی از بهترین محله‌های نوشهر. اینجا هم مجتمع تجاری ابریشمه که فکر کنم تازه باز شده. بریم اول یه نگاهی به این مرکز خرید بندازیم و بعد بریم قسمت‌های دیگه این محله رو ببینیم. امشب پنجشنبه 12 ژانویه است و ساعت حدود 8 شبه. برای اونایی که میخوان بدونن هوا چند درجه است، الان هوا حدود 3 درجه سانتیگراده. شهر نوشهر برای اونایی که نمیدونم بگم که یه شهر ساحلیه. از شهر چالوس حدود 5 کیلومتر و از شهر تهران هم حدود 150 کیلومتر فاصله داره و جمعیتش هم حدود 50,000 نفره. اینجا هم که بهتون گفتم یکی از بهترین محله های نوشهره که حتما قیمت آپارتمان و ویلا هم تو این ویدیو بهتون میگیم. اینجا نزدیک به چند تا مکان دیدنی نوشهر، مثل ساحل تفریحی سیترا، بازار روز نوشهر و بازار ماهی فروشان که قبلا ما از این مکان‌ها ویدیو گرفتیم و تو کانال گذاشتیم که اگه به اینجا اومدید میتونید از این مکان‌ها هم به قولی دیدن کنید.
من داشت برمیگردم میرم اونوری دیگه.
کلا شمال ایران تعداد ویلاها خیلی بیشتر از آپارتمانه. این محله هم یکی از گرونترین جاهای نوشهره. قیمت هر متر ویلا و آپارتمان که من نگاه میکردم از سایت‌های اینترنتی حدود متری 20 میلیون تومان تا 40 میلیون تومان بود که میشه حدود متری 500 تا 1000 دلار. برای اجاره یه ویلای 300 متری هم نگاه میکردم حدود 700 میلیون تومان رهن کامل بود که به دلار میشه حدود 17500 دلار که این مبلغ رو شما 1 سال به عنوان سپرده به صاحب خونه میدید و بعد 1 سال هم برمیگرده بهتون. قیمت چند تا لباس هم مثل همیشه بهتون بگیم. شلوار جین ها بین 380 تا 680 هزار تومنه که میشه حدود 9 تا 17 دلار. کاپشن ها هم از 980 هزار تومن تا 1 میلیون و 380 هزار تومنه که میشه حدود 24 تا 34 دلار که به نظرم قیمتاش نسبت به تهران خیلی مناسب تره. اینجا یکی از میدان‌های اصلی نوشهر، میدان همافران. شاید خیلی از نوشهری‌ها که این ویدیو رو می‌بینن براشون تجدید خاطره بشه. اینجا هم نگاه می‌کردم یه مرکز خرید جدید باز کردن. کلا چند تا مرکز خرید جدید توی نوشهر باز کردن که اینجا مرکز تجاری همافرانه. بریم داخلش هم یه خورده ببینیم. اینجا مشخصه که تازه افتتاح شده. سالن‌های سینما و رستوران هم داره که فکر کنم هنوز این قسمتاش باز نشده.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که دیدن این ویدیو لذت برده باشیم. ما سعی میکنیم که بیشتر شهرهای ایران رو بریم و توی ویدیوها بهتون نشون بدیم. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my